محمد هستم. می‌خواستم چون نانچکو رو به صورت حرفه‌ای به شما دوستان عزیز یاد بدم. اولین چیزی شما باید نانچکو یاد بگیری اینه که چجوری در دست بگیری نانچکو. اصلا بعضی میان مثلا سر و تا و اینا رو اشتباه میگیره. یعنی اینجوری میگیره، اینجوری نمیشه نانچکو بزنی. یا خیلی میان اینجا رو میگیرن، بالا رو میگیرن. خب اینم نمیشه بزنی. توجه کنید دوستان، نمیشه اینجوری نانچکو زد، نمیشه اینجوری نانچکو زد، نمیشه. پس باید کجا رو بگیرین؟ همیشه دقت کنید وسط نانچکو رو شما باید بگیرید. پس چون آموزش شماره 1 وسط نانچکو رو بگیرین دوستان، وسط نانچکو رو بگیرین، وسط نانچکو. پس چی شد؟ وسط نانچکو رو بگیرید. شماره 2 رو میخوام بهتون بگم. آموزش شماره 2 دوستان، بس منو ببینید اینجوری نانچکو رو میگیری، قشنگ ببینید. بعد چیکار میکنید دوستان؟ میارید تو پشت. چی شد؟ نه پشت. من از زاویه دیگه هم میرم دیگه شما ببینید. این از این زاویه میاری بالا. دوباره از این زاویه هم میرم میاری بالا. بعد میاریش اینجا. ببینید دستانو ببینید چجوری میشه. میاد اینجا. پس نانچکو میاد اینجا. بعد میره بغل. بعد از بغل دوباره میارید بالا. بچه 4 تا مرحله شد. از اول میگیم 1 2 3 4. دوباره 1 2 3 4. حالا من سریعش هم براتون اجرا میکنم. اینکه میگم دوستان آموزش شماره 3 رو میخوام بهتون بگم. آموزش شماره 3 شما باید نانچکو رو بچرخونید، یعنی ما نانچکو یه دایره درست کنید. هم وسط باید دایره درست کنید، هم بالا سرتون باید دایره درست کنید دوستان. اینکه بیشتر باید ببینید دیگه. حالا چیزی نیست که بخواید زیاد هم توضیح بده. توضیح زیاد نیست، بیشتر دیدنیه دوستان. من اجرا میکنم شما ببینید. خب از این زاویه هم اجرا میکنم ببینید. بعد دوستان بعد بالا سرتون هم میتونید بچرخونید. این هم بازم باید ببینید دیگه. همه این آموزش شماره 3 فقط دیدنه. یاد به توضیح نیست که من فقط چیزی رو توضیح بدم، فقط ببینید. حالا از اون زاویه هم اجرا میکنم ببینید دوستان. دوستان هم حرکاتی گفتم میخوام براتون به صورت آهسته همش رو اجرا کنم. یه بار که از این زاویه دیگه با دوستان این حرکات رو آهسته‌اش براتون زدم، تندش هم میزنم از 2 تا زاویه. خب دوستان اگه میخوایم به نانچکو زن حرفه‌ای تبدیل بشین باید خودتون هم تو خونه تمرین کنید. حالا هر جا خونه پارک هر جایی که بود تمرین کنید. باید تکیه به خودتون بکنید. تنها دیدن کلیپ ها کافی نیست، باید خودتون هم تمرین بکنید. در ضمن
فیلم منم ببینید که اسمش از پیروزی عاشقان که کارگردان و تهیه کننده سید محمد کریمه. لینکش هم اینجاست، لطفاً دیدم فرمایید. منتظر کلیپ‌های بعدی منم باشید. خب دوستان تا دیدار بعدی خداحافظ.